سلام میگم به همه دوستان و همراهان عزیزم. درک میکنم که این روزها فضای کشورمون با تغییرات و اتفاقات مهمی همراه بوده که شاید این اتفاقات باعث بشه خیلی ها حس نگرانی، تردید یا یک نوع سردرگمی رو تجربه بکنن. توی این شرایط مهم اینه که یادمون نره قدرت اصلی ما توی امید هست، توی تلاشمون، توی همبستگیمون برای اینکه بتونیم این روزهای پر از تنش و چالش رو دووم بیاریم و پا پس نکشیم، ادامه بدیم و دست از تلاشمون بر نداریم، با امید روزهای بهتر تلاش بکنیم و امید داشته باشیم که با تلاشمون میتونیم فردای بهتر رو برای خودمون بسازیم. به امید اون روز با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون را انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما داره. سینه مالامال درد است ای دریغا مرهمی، دل ز تنهایی به جان آمد خدا را همدمی. چشم آسایش که دارد از سپهر تیز رو، ساقیا جامی به من ده تا بیاسایم دمی. زیرکی را گفتم این احوال بین، خندید و گفت صعب روزی بوالعجب کاری پریشان عالمی. سوختم در چاه صبر از بهر آن شمع چگل، شاه ترکان فارغ است از حال ما کو رستمی. در طریق عشق بازی امن و آسایش بلاست، ریش باد آن دل که با درد تو خواهد مرهمی. اهل کام و ناز را در کوی رندی راه نیست، رهروی باید جهانسوزی نه خامی بی غمی. آدمی در عالم خاکی نمی آید به دست، عالمی دیگر بباید ساخت و از نوع آدمی. خیز تا خاطر بدان ترک سمرقندی دهیم، که از نسیمش بوی جوی مولیان آید همی. گریه حافظ چه سنجد پیش استغنای عشق، کاندر این دریا نماید 7 دریا شبنمی. خب دوستان، باید بگم این غزل حضرت حافظ قبل از قتل عام سمرقند توسط تیمور سروده شده و اون موقع حافظ نسبت به تیمور بدبین نبوده. ایشون میگه قلبم پر از غصه هست و دریغ که مرهمی برای این درد وجود نداره. دل من از تنهایی به جونش رسیده، به خاطر خدا یک مونس جانی بیاد و من رو از این حالت در بیاره. روزگار به کسی روی آسایش نشون نمیده. ای ساقی جام شراب رو بده تا کمی آروم بگیریم. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه ظاهراً احساس دلتنگی شدیدی میکنید و اون چیزی که در اطراف شما میگذره اتفاقات دلخواه شما نیست. درسته که در بعضی از موارد حق با شما هست، اما باید با مشکلات مقابله بکنید و هرگز تسلیم نشید. کمی تحمل کنید، سعی کنید در راه رسیدن به اهدافتون ثابت قدم باشید و بدونید که میتونید با تلاشتون مشکلات رو از سر راهتون بردارید. و در کنار این حس دلتنگی یک حس غم و اندوه هم دارید و هیچ کس رو همراز و همدل برای خودتون نمیدونید که باهاش صحبت بکنید، باهاش درد و دل بکنید و بخواید کمی از این غمتون کم بکنید. اجازه ندید که ناامیدی در شما رخنه بکنه. تحمل رنج و زحمت و صبوری کردن در نهایت انسان رو به هدفش میرسونه.
سعی بکنید برای خودتون دوستی داشته باشید که در مواقع نیاز حتما باهاش درد و دل بکنید و بدونید که زندگی برای هر کسی سختی‌های خاص خودش رو داره. اما یاد بگیرید وقتی تو زندگیتون با مشکلی برخورد میکنید، اولین چیزی که باید بدونید و با خودتون تکرار بکنید اینه که مشکلات شما برای خود شماست و به هیچ کسی ربطی نداره شما چه مشکلی دارید. اگر به این باور برسید و بدونید که مشکلات شما فقط و فقط مختص شماست، نه کسی دیگه ای، اینطوری اگر کسی بهتون کمک بکنه میدونید اون شخص داره بهتون محبت میکنه و علاوه بر این که از کسی توقعی ندارید، از کمک هایی که دیگران هم در حق شما میکنن خوشحال میشید و نه تنها اونها رو وظیفه نمیدونید بلکه از کمک اونها ممنون هم هستید. میدونید که دارن بهتون لطف میکنن و از لطف اونها خوشحال میشید. دوستان، در مورد نیت و هدفی که دارید و در مورد مشکلاتی که براتون به وجود اومده، حافظ میگه به شدت گره در کارهاتون افتاده و هرچی تلاش میکنید اتفاق مثبتی براتون حاصل نمیشه و انگار کارهاتون اصلا پیش نمیره. حافظ داره بهتون میگه به زودی کسی وارد زندگی شما میشه که پیشنهادهای سازنده‌ای برای شما داره، راهکارهای جدیدی رو به شما پیشنهاد میکنه. تردید نکنید، با این شخص همراه و همدل بشید و بدونید که راه نجات شما از طریق این شخص برای شما باز میشه. در بیت دوم که میگه چشم آسایش که دارد از سپهر تیز رو، ساقیا جامی به من ده تا بیاسایم دمی، در واقع حافظ داره میگه کسی از روزگار تیز رو انتظار راحتی و آسایش نداره، چون همیشه یه سری مشکلات برای همه انسان ها وجود داره. پس ای ساقی جام شرابی بده تا لحظه غم رو فراموش کنم. و در واقع داره میگه سعی بکنید در کنار تمام مشکلاتی که دارید یاد بگیرید که این مشکلات قرار نیست تموم بشن، فقط مدل مشکلات تغییر میکنه و از حالتی به حالت دیگر عوض میشن. امروز با یک مشکلی دست و پنجه نرم میکنید، این مشکل حل میشه و مشکلات بعدی و جدیدتر در زندگی شما پیدا میشن. پس سعی بکنید مشکلات رو بپذیرید و بدونید که قرار نیست هیچ وقت از شر مشکلات در زندگیتون راحت بشید. همیشه یه سری مسائل هست که شما و ذهنتون درگیر اون موارد باشه. پس بهتر قدر لحظه هاتون رو بدونید و روزها و لحظه هاتون رو بیهوده از بین نبرید. در بیت 8 هم که میگه اهل کام و ناز را در کوی رندی راه نیست، رهروی باید جهان سوزی نخامی بی غمی، در واقع در این بیت حافظ میگه چون انسان کامل در این دنیا وجود نداره و هر کسی یک نواقصی داره، باید سعی بکنیم خودمون رو اصلاح بکنیم و برای خودمون یک جهان جدید رو به وجود بیاریم. دوستان، ممکنه براتون اتفاقی پیش اومده باشه، یک اتفاق ناگوار، یا اینکه به زودی براتون یک اتفاق ناگواری پیش بیاد که شما رو غمگین و افسرده بکنه. اما حافظ میگه از این اتفاق به چشم یک پیش آمد، به چشم یک تجربه نگاه بکنید و بدونید این حادثه، این اتفاق باعث میشه که شما قدری به خودتون بیاد و مواظب اعمال و رفتارتون، مواظب اطرافیانتون باشید. در واقع داره میگه اتفاقی که براتون افتاده یا براتون میفته باید باعث بشه که چشمهاتون رو باز بکنید و حقایق رو بهتر ببینید. در واقع داره میگه این اتفاق باید باعث آگاهی شما بشه و درس عبرتی بشه که جبران بکنید اون خطاهایی که کردید رو و بدونید زندگی کردن در یک قفس طلایی و غرق در زرق و برق امور بودن چیزی برای شما نداره، حاصلی برای شما نداره. چون هر چقدر هم که در این زرق و برق دنیا فرو برید و اما
دلتون خوش نباشه اما در آرامش و آسایش نباشید، همه اینها برای شما پشیزی ارزش نخواهد داشت. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شما منتظر کوچکترین نشانه یا عکس‌العملی از طرف مقابلتون هستید که علاقتون رو با این شخص در میون بذارید. این نشانه ها رو دریافت میکنید از طرف ایشون، اما نه به زودی و قدری زمان بر هست. و حافظ داره میگه شما که از زندگیتون، از اطرافیانتون دلگیر هستید و خسته شدید، بهتره وقت رو غنیمت بشمرید و در این مورد خودتون پا پیش بذارید. قرار نیست کسی برای شما اقدامی بکنه، بهتره خودتون پا پیش بذارید و علاقتون رو به طرف مقابلتون ابراز بکنید. دوستان، در مورد نیتی که دارید، حافظ داره میگه سعی کردید خیلی خالصانه به دنبال این نیت برید و بارها و بارها هم صداقتتون رو ثابت کردید. اگر نیتتون کاری هست، اگر نیتتون احساسی هست، خودتون باید برداشت بکنید. در این مورد خواستید از راه صلح و سازش عمل بکنید، ولی طرف مقابلتون خیلی آدم لجبازیه و نمیخواد در واقع توی این یه مورد حداقل کوتاه بیاد. باید بدونید که این شخص خیلی مغروره و اگر واقعا دوست دارید این کار براتون اتفاق بیفته و انجام بشه، باید کمی صبر داشته باشید و زمان بدید که این اتفاق براتون بیفته، چون این نیت با صبر و شکیبایی و عوامل متعددی که توی این مسیر قرار میگیره و دخالت میکنن توی این مسیر برای شما فراهم میشه و اتفاق میفته. در آخر هم دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم یک معامله سودآور براتون در جریان هست. این معامله میتونه هم خرید باشه هم فروش، ولی یک فرد حسودی در کمین هست که این معامله رو خراب بکنه و به نفع خودش بخواد استفاده بکنه. خیلی مواظب این شخص و مراقب انجام این معامله باشید و بهتره راجع به این معامله با کسی صحبت نکنید که بخواد این معامله رو براتون خراب بکنه. به قول مولانا، چون که اسرارت نهان در دل شود، آن مرادت زودتر حاصل شود. بدونید وقتی با کسی صحبت نکنید و کسی از اتفاقاتی که قرار برای شما بیفته خبر نداشته باشه، همه چیز راحت‌تر و بهتر براتون صورت میگیره. دوستانی که نیت فرزند داشتن، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه که فرزند آخرتون به ثروت خیلی بزرگی دست پیدا میکنه و فرزند دومتون از نظر علمی به رتبه‌های بالایی دست پیدا خواهد کرد. و نکته‌ای که در آخر غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه راجع به خصوصیات شما هست که شما فردی پرتحرک، مهربون و عجول هستید، اما داره بهتون توصیه میکنه که کمی منطقی، مهربون و منعطف باشید. در برابر بقیه انعطاف به خرج بدید، همونطور که شما توقع دارید بقیه در برابر کارهای شما از خودشون انعطاف به خرج بدن و خیلی وقتها اشتباهات و کارهای شما رو نادیده بگیرن، از خطاهاتون چشم پوشی بکنن. این یک معامله متقابل هست. همون توقعی که شما از دیگران دارید باید خودتون هم به مرحله اجرا و انجام برسونید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.